الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله يقول يوم القيامة أين المتحابون بجلاله اليوم أذلهم في ذل يوم لا ذل إلا ذلی. رواه مسلم. ابو هریره رضی الله عنه میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم روز بر ما فرمود خداوند متعال صدا میکند میگه کجا هستن اون بندگانی که الله فریاد میکند. خداوند تبارک و تعالی در روز قیامت میفرماید کجا کسانی که به خاطر جلالی من با هم دوستی کردند تا آن روز امروز در سایه من، در روزی که سایه جز سایه من دیگر سایه نیست، که روز قیامت یک روز دهشتی است، یک روز عرصات و گرمی هست. خداوند متعال یک گروه انسان را فیراد میکند به سایه عرش رحمت خودش، به یک بگیم که معیشت راحتی فیراد میکند. اون کسانی هستند که به خاطر خدا در دنیا دوستی کردند. به همین خاطر هر کجا که باشه برادران اهل اسلام به هر کس دوستی میکنه از برای الله دوستی کنه، نه اینکه برای چیز، نه اینکه برای مال از اون فایده بینه با او دوستی کنه و اگر چیزی فایده نبینه با او دشمنی کنه. این گونه مسلمانی نشونه ایمانداری منت نیست. هر چی باشه از برای الله چکو کنیم دوستی کنیم. در دیگر حدیث هم بیان میکند پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم یک ملائکه را خداوند متعال به سوی یک انسان روان کرد که او بر یک قریه میرفت، بر یک قشلاق میرفت. گفت از اون بنده ما سوال کرد که کجا سفر کیس است. رفت از اون بنده سوال کرد اون ملائکه کجا سفر کیسه. گفت که به همون قشلاق میرم. گفت در اون قشلاق که؟ گفت یک دوست ما. گفت به عیادت هم دوست میرم. گفت آیا او تا از او یگام چی فایده میبینی به عیادتی میره؟ گفت نه، از برای الله میرم. گفت از برای الله او را دوست میدارم به عیادتش میرم. گفت مادامی که از برای الله او را دوست بداره الله هم تو را دوست میداره. گفت به همین خاطر هر کسی را دوست بدارم از برای الله دوست بدارم. هر کسی کار شنیع پس میکنه از برای خدا او را بد بینیم. این نشونه ایمانداری من تا. به همین خاطر یکی از عملی که الله دوست میداره او چیه؟ دوست داشتن از برای خدا. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه که ایمان شما مؤمن شدن نمیتونید. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اون چیزی را که مقصد مؤمن شده نمیتونه اگر من از خودتون، از اهل بیتون، از همه تو بالا دوست نداره. و از وعده که پیامبر از همه بالا که دوست داشتیم ایمان که بر ما که واقع کشید، پیامبر با میگه لذت ایمان شما چشیدن نمیتونید. اگر ایمان آوردیم با لذت ایمان چشیدن نمیتونیم، کی میچشیم؟ همدیگر از برای خدا دوست بداریم. هر کجا که باشه همدیگر از برای خدا دوست بداریم، از برای الله دوستی کنیم به همدیگر. ان شاء الله محبت بین همدیگر مون چی میشه و بهترین میشه. که اصحاب پیامبر انگار که چی تعلیمات عباس عمک پیامبر بود، عبدالله بچه‌ش فریاد کرد گفت حضرت عمر رضی الله عنه با تو دوستی کرد است؟ گفت بله پدر جان. گفت او دوستی تا؟ گفت بله پدر جان. گفت هر گپی که در پنهانی برای تو میگه امانت او دهنیت، مبادایی که به دوستت خیانت کنی. نصیحت نگاه که مبادا سخن حضرت عمر رضی الله عنه در پیش مردم چکو کنی، وقتی به تو امانت داد خیانتش نکنی. به همین خاطر از برای الله با همدیگر دوستی کنیم. الله من تو را شامل این حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روز قیامت میگردونه که اون روزی هست که هیچ که به داد من تو نمیرسه. یک روز عرصات، یک روز گرمی هست که خدا پناه بده. اون روز پیامبر در حدیث بیان میکنه. به همین خاطر کوشش کنه هر کجا که باشه دوستی به هر کسی میکنه از برای الله کنه تا اینکه الله محبتش بین من تو زیاد کنه. خدا همه ما و شما را نگهبان باشه.